به نام خدا شروع میکنیم جلسه امروزمون رو. چهارشنبه 27 سپتامبر 2023. آشنایی با جیمپ. جیمپ چی هستش؟ در اصل نقشه راهی است که به ما زمان و پرایس و صحت و شدت معاملات رو نشون میده. در اصل ما از یک هفته قبل میدونیم که چه زمانی و کی و چه شدتی ممکنه که بازار ما داشته باشه که بتونیم از اون برای معاملاتمون استفاده بکنیم. این جی مپ است. در اصل جی مپ نشان دهنده مسیر ارزش ذاتی هست. خب، مسیر ارزش ذاتی بازار در اصل اینجوری که مشاهده می‌فرمایید، ما یه توضیحاتی داریم، هر نقشه توضیحاتی داره بالا که فرضاً اینجا الان توضیح داره میده که بیت کوین هستش، دلار در برابر دلار، هفته 11 تا 15 سپتامبر سال 2023. تی در اصل نشان دهنده تعداد تحلیل های غیر وابسته دخیل در این نقشه است. در اصل اگر این نقشه از دو تا تحلیل غیر وابسته تشکیل شده باشه تی دو هست. معمولا تی سه هستن، یعنی از سه تا تحلیل غیر وابسته تشکیل شدن. پس این تی عدد مهمی است، عدد مهمی رو نشون میده. خود مسیر ارزش ذاتی اینجا نشون داده شده. الان برای هفته قبل بیت کوین رو میبینید در ابتدای هفته پایین رو که شنبه یک شنبه هم در اصل دخیل شده، میان هفته بالا رو و بعدش هم کمی پایین. در اصل اگر بازار هیچ اخبار احساسی یا اخبار مهمی نداشته باشه، قیمت هول و هوش ارزش ذاتی حرکت خودشون میکنه. نگاه بکنید رو ارزش ذاتی حرکت کرد. ولی یه جایی هست که ما اخبار میبینیم یا تأثیرات غیر مترقبه تو بازار میبینیم. اینجا هستش که بازار از قیمت ذاتی منحرف میشه که ما همینو میخوایم. یعنی به محضی که منحرف میشه به ما پتانسیل میده و این پتانسیل برگشتی طبق تعریفی که ما تو خود فاندامنتال هم داریم، بازار به ارزش ذاتی خودش میخواد برگرده. این پتانسیل برگشتی برای ما پوزیشن ایجاد میکنه، موقعیت برای پوزیشن گیری ایجاد میکنه. خب یه حد بالا داره، منطقه آبی بالا هست. این ماکسیموم حد بالایی هستش که معمولا اگه بخواد حرکت بکنه داره و این ماکسیموم حد پایین، بخش آبی پایین، حد پایین حرکت است. پس ما دو تا محدوده آبی رنگ داریم بالا پایین که حدود حرکتی رو برای قیمت واقعی بازار مشخص می‌کنه. مجددا نحوه حرکت این دهنه است، یعنی دهنه آبی اگر باز بشود یعنی انرژی یواش یواش کم میشه. اگر دهنه آبی بسته بشه یعنی انرژی داره به آهستگی افزایش پیدا میکنه. پس این خودش یک نشانی از پتانسیل موجود در بازار هستش. خطوط عمودی داریم که با تی مشخص میشوند. این خطوط عمودی در از زمانهای کریتیکال بازار هستند و جایی هستند که بازار اونجا واکنش میخواد نشون بده. یعنی ما در این زمانها منتظر حرکت بازار هستیم که با تی مشخص میشه. پس اگر من یه تی دارم برای 4 روز دیگه ساعت 2 میرم، 4 روز دیگه ساعت 2 میام، نمیشینم بازار رو مرتب چپ کنم و خودم رو خسته بکنم. مسئله بعدی که اینجا خودنمایی میکنه این مسیر ذاتی جهتش هست. یعنی اینکه وقتی که پایین هستش، پایین روه، نشون میده که بازار میخواد سمت پایین یه حرکتی از خودش نشون، و وقتی که بالاست نشون میده که میخواد سمت بالا یه حرکتی از خودش نشون بده. و این نشون میده که پتانسیل های برگشتی وقتی که سل هستش پس بایش خوبه، به شرطی که بعد وارد یه منطقه خرید بشین، و تو قسمت بای سلش خوبه به شرطی که وارد یه منطقه چی فروش بشین. پس این خود حرکت روزانه قیمت ذاتی رو هم باید در نظر بگیریم. خب
یه اکیوریسی میمونه که به ازای هر معامله ما یه اکیوریسی داریم که نحوه محاسبه اکیوریسی یا دقت رو خدمتتون عرض می‌کنم. دقت از 75 به بالا، یعنی 76 77 تا 100 برای ترید سیف مناسبه. بین 50 تا 75 هم در معیت یه ایندیکیتور میتونه مناسب باشه. یعنی اونجا باید یه تحلیل شخصی رو بیارم. چرا؟ چون که دقت تحلیل افت کرد و به خاطر همین حتی ممکنه ما دچار نوسانات یا ولاتیلیتی در بازار بشیم. اینجاست که ما برای ورود و خروجمون نیاز به یک ایندیکیتور داریم. خب بریم صفحه بعد. اینجا درصدهایی رو میبینید که فرضاً مثلا در این نقطه 95% بای اعلام شده، یعنی که اینجا این نقطه ببخشید جایی هستش که بازار اگه بخوایم کاری انجام بدیم باید خرید انجام. و اینجا هم 75% بای اعلام کرده که این 75% میخوام 75% روی تی اعلام شده. پس میبینید دقتش خیلی بالا نیست، ولی اینجا 95% اعلام شده که نگاه بکنید کمترین نوسان رو داره. قیمت ها تو مسیر هستن معمولا، اما برای اینکه کمترین میزان نوسان رو داشته باشیم باید تحلیل بالای 75% دقت داشته باشیم. خب چجوری این دقت رو محاسبه میکنن؟ برای محاسبه دقت 4 تا مورد رو باید مد نظر داشته باشیم. یکی این که باید حباب وجود داشته باشه، یعنی اینکه قیمت بالا یا پایین قیمت ذاتی باشه. اگر قیمت بالای قیمت ذاتی بود برای سل 25% و اگر پایین قیمت ذاتی بود برای بای یا خرید 25% به اون اختصاص میده. اگر جهتش در جهت بازار بود 25% دیگه میگیره، ولی اگر مخالف جهت بازار بود این 25% بهش تعلق نمیگیره. البته ما این رو به بازه های یک روزه تقسیم کردیم و اگر بازار یک روزه بالا رو باشه و ما میانه راه باشیم و بخوایم یه سل بگیریم نصف 25 یعنی 12 یا 12 و نیم رو بهش میدیم. در از هر چقدر در مسیر موافق حرکت بکنیم از امتیاز کم و در مسیر مخالف حرکت بکنیم بر امتیاز اضافه میشه. پس میتونیم بین 0 تا 25% به هر تحلیلمون اضافه بکنیم. مسئله بعدی اینه که تو منطقه آبی باشه، منطقه آبی بالا و پایین باشه و یک چیزی حدوشه و استراحت کنه. یعنی باید بیاد اونجا همینجوری داره حرکت میکنه مهم نیست، باید بیاد استراحت بکنه، انرژیش کم شه. اینو نشون بده 25% دیگه بهش میدیم و در محدوده زمان تی زرد رنگ هم باشه 25%، که اینم به 24 ساعت 12 ساعت قبل و 12 ساعت بعدش تقسیم میشه که به همون نسبت درصد کم یا زیاد میشه. همین توضیحات الان به زبان فارسی داریم. من یه توضیح مختصر سریع میدم. اگر بالا یا پایین ارزش ذاتی باشیم 25%، تو مسیرش باشیم 25%، توی منطقه آبی یا ورای یعنی بالاتر برای فروش و پایینتر برای خرید باشیم 25% و تو زمان تی باشه 25% دیگه بهش تعلق میگیره. خب بریم حالا نمونه‌هاشو ببینیم. الان یه نمونه داریم برای طلا به پوند، تاریخ 11 تا 15 سپتامبر بوده. تی 3 تا تحلیل غیر وابسته داشته. اولین زمان ممکنه تی هولوهوش سه شنبه تقریبا ساعت مثلا فکر کنم 6 و 7 بوده و مسیر پایین روه. پس این مسیر پایین رو امتیازش رو نمیگیره، چون که من میخوام خریدی انجام بدم در مسیر پایین رو. خب این درست نیست و ممکنه من آسیب بزنه. پس جمع اینها این هستش. قیمت الان اینجاست، زیر قیمت ذاتی 25% میگیره، زمانش رسیده 25% میگیره، تو مسیر مخالفه
یعنی تنها چیزی که میتونه اینجا بگیره یه پنج واحدی هستش که ازش گذشته، نزدیک 19 واحد مونده به پایان روز، 19 تا کندل یک ساعته مونده، ولی 5 ساعت کندل یک ساعته گذشته، پس فقط 5 به 55 اضافه میشه. تو منطقه آبی نیست، استراحت هم نکرده، پس با 55%. چون مخالفم هستیم، در نتیجه اینجا درگیر شدنش رو میبینیم، بالا رو شده ولی بعد دوباره برگشته پایین. این یه موضوع. توی توضیحات تو سایت FX6 توضیح دادم، اینجا مجددا میگم اگر ما این مسیر بالا رو داشته باشیم بعدش قیمت صاف بشه، این نشان دهنده پایین رو شدن، و اگر یه مسیر پایین رو داشته باشیم قیمت بعدش افقی بشه، این نشان دهنده بالا شدن هستش. حالا بیایم اینجا یه نگاهی بندازیم تو این نقطه. دوباره مجددا یک محاسبه انجام شده. چرا؟ چون که اینجا بای دیگه متقن شده، یعنی میدونیم که این مسیر بالا رو هست، پس اینجا میایم مجددا یه تحلیل میکنیم. زمان تی نرسید پس صفره. مسیر بالا رو 25% کامل رو داره چون اول مسیر بالا رو، پس یه 25%. زیر منطقه خط ارزش ذاتی هست، پس 25 دیگه میگیره، و این هم هستش که زیر منطقه آبی هست، استراحت هم کرده، میبینید انرژیش کم شد، 25 دیگه میگیره. اینجا 75% بای داره، نتیجهش هم مجددا میبینید خب رشد خوبی داشت. اینجا مجددا محاسبه میکنیم که 50% به دست میاد. حالا مواقعی که ما بالای 75 هستیم میتونیم راحت وارد معامله بشیم، کمترین احتمال موجود برای مخالف شدن وجود داره یا تعداد مخالفایی که اتفاق افتاده کم بوده. ولی اگر بین 50 تا 75 یه ایندیکاتور دیگه بهش اضافه خواهیم کرد. اینجا باز مجددا دارم نمونه دیگه نشون میدم. یه دونه طلا به دلار داریم 11 تا 15 سپتامبر، باز همین محاسبات اتفاق افتاده. روی زمان تی 81% داریم، قبلش 78% میداده چون زمان تی هنوز نرسیده، ولی اینجا که رسیده یه 25% تی داره، یه 25% زیر ارزش ذاتی قرار داره، برای بای داره، برای خرید داره. ارزم حضور شما استراحت کرده، پر کرده، اینجا رو استراحت کرده و اینجا 75 تا. اینجا هم چند تا مونده به این آخر، اون رو فقط دریافت میکنه که هولوش 6 ساعت با آخر روز مونده، پس 6 با 75 جمع میشه 81%. نتیجهش هم رو تی دوم 67% پای هست، ولی بازم نتیجهش رو چیه میبینیم، مورد خوبی هست. یه توضیح فقط بدم، اگر 2 تا تی در یک روز داشتیم که نزدیک هم بودن، تی اول رهاش کنید، تی دوم رو بچسبید. تی دوم صحتش همیشه بیشتر از تی اول هستش. حالا اینجا هم نگاه بکنید، دوتاشون صحت داشته برای که تو 2 روز مختلف بودن. اگه نزدیک هم بودن ما تی دوم رو میگرفتیم. خب اینجا دوباره یه نمونه دیگه بیت کوین رو گذاشتم 16 تا 22 سپتامبر. تی دو هستش، 2 تا تعلیق غیر وابسته داره. خب اینجا نگاه بکنید، یه سل به من داده با توجه به همه این توضیحات که دادم 62%. پس این سل 62% برای من برای انجام سل مناسب است. این بالا دوباره یه سل 66% به من داده، مناسب نیست. نه اینکه مناسب نیست، اینها رو باید با یه اندیکاتور ترکیب بکنید. اون اندیکاتور احتمالا اینجا گفته نه، ولی اینجا گفته آره، میتونستید سلش رو بگید، ولی من فعلا اندیکاتوری ندارم پس نمیگیرم. سل دوم اینجا اتفاق افتاده 62%، کاری باش ندارم. میام رو سل بعدی که روی زمان تی هم هست، نگاه کنید اینجا زمان تی هست، سل داده 96%. اینجا دیگه احتیاج به اندیکاتور نداره، این سل یعنی اینکه نزولش میتونه نزول خوبی باشه. مجددا رو تی بعدی یه دونه 61% داریم، چون اندیکاتور ندارم نمیگیرم، ولی اگه اندیکاتور داشتم شاید به من این تحلیل رو تایید میکرد و میگیرم. پس میزان صحت یا دقت هر تحلیل نشان دهنده ورود یا خروجه.
و این میگه که من چه میزان از سرمایه میتونم درگیر کنم. تو میزانهای نزدیک 100% شما میتونید اون میزانی که مد نظرتون هست، مثلا 1/10 یا 1 یا 1 هر چقدر که میخواید بگیرید و کامل درگیر. تو میزانهای دیگه میتونید کمش بکنید، البته در معیت چی؟ یعنی بریم تحلیل بعدی. محاسبه نحوه کار با این اکیوریسی. اگر یا همون اکیوریسی ما یا دقت ما بالای 75 باشه، خود 75 چون 75 یه مرز، 76 77 تا 100 باشه برای انجام تریدمون مناسب خوبه، هرچی بالاتر بهتر. اگر بین 50 و 75 باشه، یعنی بزرگتر از 50% 75 باشه، باید به یه اندیکاتور ریفرش بدیم، باید به یه اندیکاتور ارجاعش بدیم که اون اندیکاتور به من و شما میگه بگیر یا نگیر، بیا بیرون یا نیا بیرون. چجوری؟ به این صورت. الان من مجددا اومدم یه تحلیل رو که مال یوکی اویل بوده، این تحلیل مال نفت انگلستان بوده به دلار 25 29 مال همین دیروز هستش. خب دیروز هستش. T2 هست، 2 تا تحلیل توش درگیر بوده، توضیحات رو دادم، بالا 75 رو میگیرم، بین 50 و 75 رو ارجاع میدم. تمام این اطلاعاتم توی مارکت کلندر تو تلگرام، لینکش رو خدمتتون فرستادم. توی مارکت کلندر تمامش داکیومنتد اونجا هست، ثبت شده هست. اونجا عدد 57% اون لحظه اعلام کردیم. یعنی که شما باید بیاید چیکار بکنید؟ باید بیاید یه دونه مومنتوم، حالا من اینجا مومنتوم گذاشتم، یه دونه مومنتوم رو باش دخیل بکنید. خب پیشنهاد میکنم اگر مومنتومی رو گذاشتید یه حد بالای 100.5 و یه حد پایین مینیمم 99.5 رو در نظر بگیرید و پوزیشن هاتون برای خرید از زیر 99.5 و برای فروش از بالای 100.5 بگیریدش. این وسط ها کاری باش ندارید. خب الان توی این نقطه تی گفته 57%، اما نگاه بکنید من یه خط ترندم روی مومنتومم کشیدم، نبریده تا اینجا، از اینجا بریده زیر 99.5 هم هست. اینجا به من سیگنال خرید. تا کی؟ تا زمانی که مجددا از بالای 100.5 این ترند لاین منو ببره، یعنی اینجا مجددا بریده به سمت پایین، چون اینجا نقطه خروجه. پس ما اینجا ورود و اینجا خروج داشتیم تو این هفته. با اینکه تحلیل ما یه تحلیل 57% بوده، ما تحلیل 50 تا 100 رو میتونیم بگیریم به شرطی که ایندیکاتور رو بذاریم تا 75 رو بذاریم کنارش، بالای 75 هم میتونیم خیالمون راحت تر باشه. ولی خب شما باید همیشه تحلیل خودتون رو در کنارگی داشته باشید. خب تحلیل بعدی همینه، یه دونه مال هفته 11 تا 15 سپتامبر بوده، یه دونه دلار نیوزلند به ژاپنی ین رو با یه تحلیل سگانه اینجا آوردیمش. خب نگاه بکنیم اینجا باز دوره حد بالا پایین رو من 100 100.5 و 99.5 گذاشتم. نقاطی که نگاه میکنید اولین تی اینجاست، دوشنبه چهارشنبه اولین تی هست، 75% بای هست. خب این 75% بای به راحتی به دست میاد، ولی تو منطقه آبی نیست. این یعنی اینکه ما رو درگیر ولتایل نوسان یا درگیر بازی میکنه، وقتمون رو تلف میکنه. به خاطر همین حتما باید بین 75 تا 50 رو به یه اندیکاتور ارجاع بدیم که الان نگاه بکنید اندیکاتور بین این حدودی است که عرض کردم، پس این برای گرفتن مناسب نیست. ممکنه که سوال پیش بیاد خب این که دیدی گرفتیم رفت بالا، میگم آره، ولی این شادوها رو هم ببینید که اذیتتون میکنه، این شادوها رو هم باید ببینید که اذیت میکنه. پس میخوایم یه کاری بکنیم که کمترین نوسان یا ولاتیلیتی رو توی بازار داشته باشیم. اینجا مجددا یه تی دیگه داریم که عدد 85 به من شما داده، مسیرش هم با ارزش ذاتی یکیه، پس این ارزش داره، این ارزش فروش رو تو این نقطه داره. حالا میام یه نگاهی هم میندازم اینجا پایین،
میتونم نندازم ولی یه نگاهی میندازم. قیمت مومنتوم من عدد 100 و نیم رو تاچ کرده برگشته، خودش سیگنال حالا خوبیه برای سل شدن. و خروجم هم اینجا نگاه بکنید تو نقطه 3 اومده بای مجددی رو خودش داده. البته از این پایین شروع کرده اومده بالا، صحتش بیشتر است. اینجا هم یه خروجی به من. در هر صورت ما تو این مرحله زیاد احتیاجی به اندیکاتور نداریم، اما اندیکاتور به ما کمک میکنه برای ورود یا خروج در کنار دستمون باشه. ولی به هر حال چیزی که مهمه آقا سر ساعت اینجا که ذکر شده بیا و پوزیشن یه نگاهی بکن. از 2 ساعت 3 ساعت قبلش هم اعلام میشه به صورت اتوماتیک. یه نگاهی بکن، پوزیشن رو تو میتونی بگیری. میریم بعدی. اینجا ما در از شاخص دیگه داریم که بیت کوین به دلار هستش و مال همین هفته جاری است، مال پیروزه. زمانهایی که اینجا داشتیم بالا بوده، زیاد مناسب نبوده. این زمانی که تو منطقه آبی بوده پایین بوده و عددش هم 83 بوده، باز مجددا تو مارکت کلندر این ذکر شد و ذکر هم شدش که بازار ولتایله، یعنی نوسان داره، یعنی ما رو ممکنه ببره تو سود برگرده تو ضرر ببره تو سود. حواستون باشه. ولی 83 گرفتن. حالا تو این نقطه من خودم عادت گرفتم، یعنی این موردی بوده که گرفته شد. خب اومدم اینم یه نگاهی بهش انداختم، دیدم ای بابا زیر در اصل 99 و نیمه، این ترند لاینی هم که کشیدیم رو شکونده، پس مورد مناسبی برای خرید. میاد تا کجا؟ میاد تا این نقطه یا این نقطه. البته اینجا نصف شب بوده دیگه من ندیدمش. میاد تا این نقطه و نگاه میکنه دوباره میخواد نزول بکنه، اینجا خارجش میکنه. حالا مجددا تو این نقطه میام یه بررسی انجام میدم ببینم به چه صورته. میبینم 75 رو به من میده، یعنی زمان تی رو ندادم، این آتش سر خود. اینجا هم خودم میتونم یه تحلیلی هر جا خواستم تو تمام این نقاط رو میتونم درصدش رو تحلیل بکنم. ولی پیشنهاد من این هستش که زیر آبی یا بالای آبی رو تحلیل بکنید. آبی بوده که استراحت هم کرده، یعنی قبلش رو اومده پر کرد. هر وقت یه حدودی داریم میاد بالاش بازی میکنه، دوباره برمیگرده اون حد رو تاچ میکنه، یعنی هولوش اون قیمت بره برگرده، یا اینکه تو همون حدود بازی کنه یه 2-3 ساعتی، به معنی استراحت کرده. یه پترن هم داریم اینجا کندل و هولوش 75 رو به من میده، قبلش هم 55% میداده. اینجا میتونم دوباره بیام به یه ریفری بدم، یه ارجایی بدم به مومنتوم. و این مومنتوم اینجا اگه خط رو میکشیدم و نگاه میکردم از عدد 99 و نیم با برش یه البته ترند لاین بکشیم اینجا، برشش رو میبینید یه برش هم داده، دوباره میتونستم خریدش رو چیکار کنم انجام بدم. تو تمام این مواردم دقت بفرمایید، بازار مسیر بالا رو داره و ارزش خریدن رو داره. اگر مسیر پایین رو بود باید دقت میکرد، ایندیکاتورامون کوتاه میشد و درگیریامون ممکن بودش که بیشتر بشه. خب این توضیحاتی که میخواستم بدم تموم شد و برای دیدن به اصطلاح اطلاعات بیشتر، تحلیل ها هر هفته که روز شنبه و یک شنبه این تحلیل روی وبسایت و کانال های تلگرام گذاشته میشه. اونایی هم که مناسبه ویدیوهاش در میاد روی یوتیوب گذاشته میشه و در ادامه احتمالا در آینده نزدیک یوتیوب آنلاین هم بذارم که اون لحظه که میخواد ترید انجام بشه خودم هم بیام کنار دوستان باشم که بتونیم این کار انجام بدیم. ولی به هر حال تا اون زمان fx6.com سایتی هستش که اطلاعات رو میتونید روش ببینید هر هفته. برای ارز CFD ها، برای طلا و برای فلزات ارزشمند یه صفحه داره. برای CFD ها و بیت کوین و ارزهای کارنسی های دیگه هم، فورکس هم صفحه دیگه داره که اینا رو میتونید با تصویر همشو ببینید. تمام اینها هم هفته که تموم میشه توضیحاتش، محاسباتش در میاد، همونجا میچسبه. یعنی ما تحلیل اول هفته رو داریم، هفته که تموم میشه آخر هفته هم با توضیحات و جزئیات اینجا میذاریم. این هم کانال مارکت داش فورکست هستش که این اطلاعات به اصطلاح داخلش هست.
من دیگه ارزی ندارم خدمتتون، توضیحاتی که میخواستم بدم تموم شده. حالا اگر سوالی هست، پرسشی هست، من در خدمتتون هستم. خب نقطه خروج بدون اندیکاتور هم ممکن است. بله، نقطه خروج بدون اندیکاتور هم ممکن است. من برگردم به ابتدای. خب نیا کنید، به حالت اسکل به این صورت هستش که ما میتونیم دو تا کار انجام بدیم. یک، پوزیشن های بالای 75 یعنی 76 تا 100 رو گرفتیم تا آخر روزش واسیم. یعنی این میتونه تا آخر روز، اگر میبینی شرایط بالا رو هست، تا آخر روز بعد یا تی بعدی ثبت کنیم. پس حالت شماره یک، اگر تی اگر تو زمان تی بالای 75% پوزیشن داریم، میتونید تا تی دوم یا پایان روز ثبت کنید. یعنی الان یه موردش اینجاست، این پایان روز خودشه، این تی دومه و پایان روز دوم است. یعنی اینجا تشخیص دادم که میتونه بالاترم بره. به خاطر همین از اینجا تا تی دوم یا آخر روز هم، چون الان اینجا خودش 2-3 ساعت بیشتر نبوده. این 95% هم اول روزه. پس خروج من میشود تی دوم، به شرطی که مخالف بزنه، ساز مخالف بزنه. یعنی تی دوم داره میگه که نه بازم خریده، خب بعد توش بمون، یا اینکه به آخر روز میرسیم میبندیمش. این یه روشه. روش دوم این هستش که از همون اول با اندیکاتور که وارد میشم، با اندیکاتورم خارج بشم. یعنی برش پایین به من خرید میده، به شرطی که حالا 75 به پایین تا 50 هستش، و برش دوم اون بالا به من خروج میده. این یه اسکلپ خوبه، میتونه چند ساعتی یا روزانه به من. خب میگه که پرسیدن که تا تی بعدی صبر میکنیم، یعنی حد ضرر نمیذاریم. این هم سوال قشنگه. چرا؟ ما اگه خاطرتون باشه چند جور حد ضرر داشتیم. حد ضرر قیمتی داشتیم که SL و TP رو اینا رو میذاریم. حد ضرر روانی داشتیم، یعنی موقعی که دیگه خودم به این نتیجه رسیدم یا سختم یا نمیتونم تصمیم بگیرم خارج میشم. حد ضرر در از پولی داشتیم بر اساس دیپازیت. آقا مثلا من تا 5% پولمو بیشتر ضرر نمیدم. و یه حد ضرر زمانی داشتیم. این در از SL زمانی است. این نمیتونه جایی بره که شما رو اذیت کنه. یعنی که طی یه روز باید تکلیفش رو روشن کنه. خیلی هم پرت بپره. آمار ما داره میگه که شاید در 20% موارد، حالا کم یا زیاد، این پرت بپره، بقیهش همش درسته. پس تا آخر روز یا تی بعدی میتونی صبر کنید. حواستون باشه این یک پوزیشن اسکلپه، نباید بیشتر از 2 روز توش بمونید. 2 روز کامل نه. یعنی الان نگاه بکنید اینجا یه پوزیشنی هست که 2 روز و 5 ساعت شده، یه اسکلپ، نباید بذارید به روز دومم برسه. پس شما حدود 24 ساعت ماکسیموم 27 ساعت 8 ساعت توی پوزیشن هستید. بیشتر دیگه نباید بمونید. رهاش نکنید 7 روز بمونه بعد بگید ضرر شد. نه، تو اون مقطع باید ببندیدش، یا اینکه با اندیکاتور این کار رو انجام بدید. دست شما باز. ولی پیشنهاد میدم هر کاری رو میکنید همون رو تکرار کنید، چون که نباید عوضش کنید. اگر بالای 75 تا آخر روزه یا تی بعدی همیشه باشه، زیر 75 کنه با اندیکاتور هست همیشه باشه، یا اگه جفتشو با اندیکاتور میگیرید همیشه باشه. این از این. مناطق آبی چطور محاسبه میشن؟ عرضم حضور شما مناطق آبی حدود بالا پایین هستن دیگه. میتونه روش‌های مختلفی داشته باشه، مثل همونجوری که به تیش هم برمیگرده. با به اصطلاح خطوط به دست میاد، با اسمش چیه، کانال به دست میاد، با شما میتونید بولینگر یا هر چیز دیگه بذارید. ولی این چیزی که الان من اینجا به دست آوردم که یه مقدار متفاوت هستش، با خطوط اینا رو به اصطلاح محاسبه کردم. و البته
نگاه بکنید بعضش افقی بعضش موربه، یعنی اینکه ممکنه که این خطوطی که استخراج شده از ترند لاین یا خط اعتدال ل دو تا ترند مختلف باشه. اینم بعد در نظر داشته باشید. خب دیگه موقع خبر چیکار کنیم؟ بعد خبر ترید کنیم. عرضم حضور شما، من همیشه میگم موقع خبر ترید نکنید، بذارید بعد از خبر ترید کنید. چون اگه خبر توی جهتی بره که من نمیدونم چیه، از هفته قبل تشخیص میدم یا سعی میکنم تشخیص بدم هفته بعد کجا میره، ولی پای خبر ممکنه من نتونم یا نوسان و ولتایل زیادتری بخوره. به خاطر همین بذارید خبر تموم شه بعد معکوسش رو بگیرید، دیر نمیشه. یا اینکه روی این سایکل های زمانی و اینا که محاسبه شده که اینا هم اگه T3 هست حتما توش فاندامنتال هست، اگه T2 هست ممکنه توش فاندامنتال باشه ممکنه نباشه، ولی اینا احتیاجی به خبر نداره. یعنی ما میدونیم که آقا این حدود این خبر از کجا شروع، مثلا اینجا نصف شب اینجا خبری وجود نداشته، اگرم اومده صبحش اومده، ولی تو پای خبر ما اینو گرفتیم. به خاطر همین با جی مپ شما احتیاج زیادی به دیدن اخبار ندارید، چون که اینا از هفته قبل فاندامنتالی دیده شده است. ولی به هر حال مدیریت پول فراموش نکنید. خاطرتون باشه که مدیریت پول مهمترین بخش کار ماست. یعنی یه پوزیشن 100% شمایی که رو حسابت مثلا 1/10 میگیری همیشه، یا یه لاتی میگیری یا ان شاءالله 10 لاتی بگیری، 100% شما میتونی اون 1/10 تو بزنی یا یه لات رو بزنی. ولی اگه شد مثلا 75% باید بیاریش رو 75%. یا همچین کاری باید باشه انجام بدید که امنیتمون تضمین بشه. خب دیگه چی؟ خب خطوط بستگی داره به شاخصش. فرضاً مثلا شاخصی مثل بیت کوین اصلا عوض نمیشه، شاخص ارزها عوض نمیشود، شاخص طلا تقریبا روزی 1 ساعت جابجا میشه، به خاطر این ما مجبوریم هر روز آپدیت کنیم. شاخص نفت تقریبا 2 تا 4 ساعت جابجا میشه، مجبوریم آپدیت کنیم. بستگی داره که آپدیتاش هر روز میاد. یعنی اونا که آپدیت میخواد هر روز میاد، اونا هم که نمیخواد که دیگه نمیخواد دیگه. اینا بستگی داره به شاخصش. بعد اون شخصی کار میکنید و بشناسید. نمیتونم یه نسخه عمومی بدم، ولی آره بعضیش جابجا میشه بعضیش. فرمودن خطچین چه فرقی با هم میکنه؟ خطا با هم فرق، خطچینا تی هستن، خط نقطه های زرد رنگ تی هستن، سفیدا روزن. حالا خب شما رو به خدا میسپارم، موفق باشید ان شاءالله که تو تریداتون موفق و مؤید باشید. خدا نگهدار.